حسادت قلبی داریم و حسادت رفتاری و عملی. و حسادت دو نوع حسادته. یک، حسادتی که انسان تمنا میکنه زوال نعمتی رو در دیگری و انتقال اون نعمت به خودش. این یک. دوم، از این دیگه پستر میره، نمیتونه موفقیت کسی رو ببینه، دوست نداره که منتقل بشه اون نعمت به خودش. فقط چه دوست نداره هیچ توسعه و رشدی در جامعه ببینه. انسان مریضیه، فقط میخواد که نعمت ها زوال بشه، نمیگه به خودم منتقل بشم. و حسادت تا زمانی که قلبیه، فقط خودخوریه، آرامش رو از تو میگیره. اگر حسادت عملی شد تبدیل به قتل هم میشود. حسادت قابیل از قلبی به عملی تجاوز کرد، برادرش رو کشت. و حسادت برادران یوسف از قلبی به عملی برادرشون رو انداختن تو چاه. شما پشت هر ماشینی میبینید نوشته الحسود لا یسود. یکم بیشتر بهش توجه بکنید. الحسود لا یسود یعنی چی؟ یعنی هیچ موقع انسان حسود و تن نظر آقا نمی شود، سرور نمی شود، سیادت نصیبش نمی شود، محبوب نمی شود. کسی شنیدید که دعای خیر بکنه برای حسودی؟ خدایا این انسان حسود و حسودتر بگردان. شنیدید شما؟ این انسان متکبر و متکبرتر بگردان. مگر اینکه دارن نفرینش میکنن. اگر شنیدی کسی گفت این انسان حسود و حسودتر بگردان، دارن نفرینش دارن میکنن. ولی همیشه دعا برای خیرین هست، دعا برای انسانهایی که دل بزرگ دارن، ایمان دارن، انسانهای خوب. حسادت رو با چی برطرف بکنیم؟ چیزی هست به اسم غبطه. غبطه مقابل حسادته. وقتی چیز خوبی در دست کسی دیدی، بو قدر الله ما شاء فعل، ما شاء الله لا قوة الا بالله، ما شاء الله لا قوة الا بالله. خدایا همونطور که به او دادی به منم بده، از خزینه تو که کم نمیشه. دوستی تعریف میکنه که من یک پیرمردی دیدم، یه لنگ سفیدی، همین لنگی که پدرای خودمون میپوشن، دور سرش بود. یه روزی ما رو دعوت کرد، گفت نهار بیای خونه. یه لنگی. یک هکتار زمین هدیه داد به یک مدرسه. سوالم نداشت. میدونی چی گفت؟ گفت من خدا بهم 200 هکتار زمین داده، سوالم نداره. این 1 هکتار برای مدرسه دینی، این 5 هکتار برای قبرستان. اموات در آینده دچار مشکل نشن که برن زمین بخرن برای دفن شدنش. گفت 200 هکتار زمین دارم. گفت خدا داده، دعا بکنید تا خدا از من قبول بکنه. روزی با دکترا و فوق لیسانس اقتصاد نیست، با زور بازو نیست. یکی از علمای خودمون تعریف میکرد که روزی وقتی خدا میده نیازی نیست رو حسادت بکنید. میگفت که دوستی تعریف میکرد که پدری فوت کرد، چند تا برادر بودن از بازماندگان، فرزندان پسرش. یکی از همه ضعیفتر و کوچکتر بود، اونهایی که بزرگ بودن و قوی بودن یک تکه زمین تو دامنه کوه دادن به همون برادر ضعیفشون. همین بگیر بسته، خفه شو. ساکتش کردن و هر چیز زمینهای مرغوب بود خودشون گرفتن.
اونم واگذار کرد، چون قدرتی نداشت از خودش دفاع بکنه، واگذار کرد به بالا، آهی کشید. زمان پیش رفت. بعد از مدتی کارشناس شرکت گاز آمد تو همون منطقه. اون دریل رو فرو کردن تو زمین. تا وارد زمین شد، کارشناس گفت اینجا باید پارس جنوبی احداث بشود. الان همون برادراش یا جاشوشن یا ناخدا تو لنجشن، یا به عنوان کسی تو شرکتش دارن کار میکنن. همون بچه‌ای که یه زمینی، یه تکه زمینی تو دامنه کوه بهش داده بودن. دل و دیده تو باز بکن، بگو خدایا اگر میدونی که صلاح من در اینی که من مثل فلانی داشته باشم و مغرور و متکبر و خودخواه و طغیانگر و سرکش نمیشوم، خدایا به من مثل اون بده. ولی قبل از اینکه از خدا توسعه بطلبید، اول ظرفیت بطلب، چون چند چیز طغیانگره. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرماید بعضی از بندگان خدا اگر خدا اونها رو غنی کرد فاسد میشوند، و بعضی از بندگان خدا اگر خدا اونها رو فقیر کرد بدبخت میشوند. در تقسیمات خداوند همیشه بگید راضی به رضای خدا. سرمایه ها رو نگاه بکنید. شاید یه نفر مال داشته باشه اما سلامتی نداشته باشه. چند روز پیش یزد بودم، برادری که یکی از پهلوانای منطقه بود، شیمی درمانی میشد. وقتی دیدمش این استخوانش تو اون پوست میچرخید، رفتم دیدنش. گفت وقتی برگشتی شیخ به مردم بگو که فلانی رو حلال بکنن، راضی به رضای خدا. پسرش و خانمش در یک سانحه تصادف که باباشون میبردن شیمی درمانی، هر دوتا به رحمت خدا رفتن. خودش نشسته میدونه انسش چی بود؟ استخوان تو پوست میچرخید. میگفت که چشمش هم دیگه، این حلقومش هم نمیتونست به گلوش زده بود، فقط انیسش یک تسبیح سفیدی بود که میگفت سبحان الله الحمدلله سبحان الله الحمدلله. دکمه سیرت باز نکن، بازود نشون کسی میدی مشتت. دست خدا بالای همه دست هاست. با مال خدا مغرور نباش. از جاه و سلطانی که خدا به داده حاکمی شدید. ظلم نکن. فشنگ ظالم تو اون لوله تفنگش همیشه وارونه به سینه خودشه. هیچ فشنگ ظالمی رو به مظلوم نیست. فشنگ لوله تفنگ ظالم و تاجر فاسد و مفسد و ظالم و متکبر و رباخوار همش به سینه خودشه. فشنگ وارونه است. داریم میبینیم. دل و دیدتو باز بکن تا راحت بشید. اونهایی که خودخوری میکنن و حسادت دارن، تحقیقات نشان داده که به سکته های مغزی و قلبی نزدیکترن تا اونهایی که دلشونو باز کردن.